بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت تمام محصلین عزیز. امیدوار هستم که تمام شما دارای صحت کامل باشین. با ادامه درس‌های گذشته ما امروز قسمتی از پروگرام اکسل آغاز میکنیم که بخش استایل است. در نخست ما پروگرام اکسل باز میکنم و ما در درس گذشته تا این قسمت نمبرینگ خوانده بودیم. امروز ما بالای بخش استایل کار میکنیم که بخش استایل در برگیرنده کاندیشنال فورماتینگ هست، فرمت است، تیبل است و سیل استایل است. خب در نخست ما یک تیبل جور میکنم به خاطر از اینکه ما عملی کار کنیم. ما بر از یک عدد میتونم برای هر کدام از این که ما در بخش کاندیشنال فورماتینگ از این استفاده میکنم که در این کاندیشنال فورماتینگ ما میخوایم کسایی که کامیاب شده و نمرات بالاتر برده برای ما هایلایت کنه و کسایی که ناکام مانده و یا هم فیل شدن برای ما او را هایلایت کنه که ما برای جا نمره میتم نود هفتاد و سه هشتاد و پنج چهل و دو نود و سه سی و هفت هشتاد و دو و پنجاه و دو هفتاد و هفت. خب ما اینجا یک تیبل ساختم و میخوایم که بالای از این تیبل ما از بخش استایل کاندیشنال فورماتینگ استفاده کنم. زمانی که ما میخوایم یک بالای از این ما یک عمل را انجام بدیم بالای از این تیبل، نخست باید کرسر ما و یا هم سل را دایی انتخاب کرده باشیم، یعنی کرسر ما باید بین از این تیبل باشه که بعد از ما میتونیم بریم مثلا در این قسمت نخست ما میگم که اعدادی که بزرگتر از 80 باشه برای ما یک امور هایلایت کن. در اینجا گفته میگه برای ما که کدام اعداد شما میخواین که هایلایت بسازین. من برش میگم که greater
بزرگتر از 75 باشه. خب در اینجا ما یک اشتباه انجام دادیم که اگر ما این انتخاب کنم کار نمیکنه، چون ما هدف ما ای است که اعدادی که بزرگتر از 75 است باید یک رنگ خاص برای خود بگیره، چون ما کرسر ما بالای یک مضمون MOS بود. ما باید این کالم انتخاب کنم. بعد از اینکه ما کالم انتخاب کردم ما میرم بالای greater than. بعد از این میگم که هر عددی که بزرگتر از 75 است او را برای ما هایلایت کنم. شما میبینید در این قسمت نشان میده برای ما بزرگتر از 75. خود 75 در بر نمیگیره، چرا که گفتیم بزرگتر از اعداد 75 برای ما هایلایت کن. در این قسمت ما انتخاب کرده میتونیم که کدام رنگ برش هایلایت بگیره این اعداد را که ما انتخاب میکنیم. اگر میخواین که کاستوم فرمت خودتون فرمت کنین، مثلا در اینجا میتونین که باردرش انتخاب کنین، برش یک باردر بتین، همو اعداد را که شما میخواین هایلایت شوه، فونتش تغییر بتین. نمبرینگ است که اینجا باز کرنسی و دیگر سمبول ها هست که شما میتونین استفاده کنین. اما ما میخوایم تنهایی را هایلایت کنم. اعدادی که بزرگتر از 75 است میخوایم که با تمامش گرین باشه. در اینجا برش میگم که اوکی. شما ببینین هر عددی که بزرگتر از 75 است گرین شد، که هدف من است که هر کس که از 75 بالا برده، یعنی در درجه بالاتر میگه که گرین گرفتم. این حال بر از این ما مشخص میسازم کسایی که فیل شده، یعنی کوچک از 55 گرفته، برش میگم که رنگ سرخ را بر خود بگیره. هایلایت رولز میرم، برش میگم که لستین هر عددی که کوچکتر از 55 است باید هایلایت شو برای ما. و در اینجا من برش میگم که رید تکست نه خیر، برش میگم که سل خودش باید رید شوه. اوکی. شما ببینین وقتی که من این رو اوکی میکنم، کسایی که فیل شدن رنگ سرخ رو برای خود میگیرن، و کسایی که در میان 75 و 55 قرار دارن، بر از با میگم که یک رنگ زرد برش انتخاب میکنم. اینجا برش میگم که between 55 الا 75 باید یک رنگ زرد بر خود انتخاب کنم، که ما در اینجا رنگ زرد انتخاب میکنم. اوکی. از این کاندیشنال فورماتینگ در یک بخش استفاده کرده میتونیم که یکی از چندین بخش ها استفاده کرده میتونیم که یک بخشش به این شکل ما میتونیم که از این استفاده کنیم. در بخش دیگهش ما میتونیم که اگر بخوایم حالا همی تمام از یارا از بین ببریم، یعنی هم فرمت و هم سل هایی که هایلایت شده و از بین بره، پس به حالت عادی خود بیا. در اینجا برش میگم که کلیر رول. در اینجا دو آپشن برای ما میته. یکی آپشن نخست است که برای ما میگه روهای را که شما سلیکت کردین. ما خود تمامش سلیکت کرده بودم، مثلا کرسر ما بالای سل نخست است، ما میرم میگم که کلیر رول. در این قسمت برای ما میگه تنها شما میخواین امو سل را کلیر بکنین که سلیکت کردین، و یا هم تمام سل ها را که هایلایت شده و یا هم رول بالایش اپلای شده. من میگم تمام سل هایی که رول بالایش اپلای شده. دو آپشن دیگه را که شما میبینین به خاطر پایوت تیبل هست که در پایوت تیبل ما رول های را که بالای زو اپلای میکنیم میتونیم از بین ببریم، که پایوت تیبل
انشالله در منو انزرت ما در اینجا پیوت تیبل داریم، باز انشالله بالا از این کار میکنیم و در این قسمت ما میخوایم که تمام رول هایی که بالا از این سل ها ما اپلای کردیم وار از بین ببرم. در اینجا برش میگم که clear rules from entire sheet. در این شیت تمام رول ها که بالای از این اپلای شده بود از بین میره. در قسمت دیگه ما در این بخش ما داریم که equal to. در قسمت equal to ما برازی مشخص میسازیم هر عددی که در این مساوی به، مثلا ما اینجا دو عدد پیدا کنم که سیم باشن، ما دو عدد را در اینجا و همچند عدد را در اینجا مشخص میکنم که سیم باشه. 75 سه عدد سیم ما در این کالم دارم و میخوایم اعدادی که سیم ولیو دارن و اونا هایلایت شوند. در اینجا برش میگم که equal to 75. در اینجا یک فرمت برش و هم فیل از را یک رنگ میگیرم آبی و زمانی که ما برش بگم که خب ما تمام کالم انتخاب نکرده بودم با خاطر قبول نکرد. از این قسمت equal to 75. خب ممی رنگ هایلایت درست است. equal to تمام اعدادی که سیم است در یک تیبل بر ما هایلایت میکنه. یعنی این تیبل خیلی کوچکتر است. اگر تیبل بسیار بزرگ باشه و طولانی باشه اما بخوایم که اعداد سیم در او پیدا کنیم، به این شکل ما میتونیم که پیدا کنیم. این خود سه عدد است، میتونه که با صدها اعداد باشه در تیبل های مختلف و تیبل های بزرگ. به این شکل ما میتونیم که اعداد سیم را که سیم باشن اونا را پیدا کنیم. و آپشن دیگه از این هست که تکست، ما میتونیم که تکست را هایلایت کنیم. مثلا ما در این قسمت تکست میرم و برش میگم که تکست format cells that contain the text. سل های را برای ما هایلایت که تکست داره. در این قسمت این کالم تمامش تکست داره و ما میتونم که را هایلایت بکنم. اگر ما ایره تمام از ایره انتخاب کنم اوکی، خب ما باید برم و تمام از ایره نخست انتخاب کنم. بعد از او بیایم بالای تکست و اوکی. در اینجا ما باید اولتر از همه چندین نام سیم داشته باشم تا بتانم که پیدا بکنم اونا را. مثلا ما یک دانه اجمل دارم اینجا ولی تیبل ما خیلی طولانی است، میشه که چندین دانه اجمل داشته باشه در این تیبل. ما چند جای اجمل نوشته میکنم. این حال ما باید این کالم نیم و یا هم تکست را که ما میخوایم پیدا بکنم او را باید سلیکت کنم. یک کالم اگر خیلی طولانی باشه ما از این قسمت ای را تمام از این کالم انتخاب میکنیم و در این قسمت ما میرم بالای
text that contains مثلا کریم اجمل. ببینن اگه این تیبل خیلی بزرگ باشه و در چندین جای ما شک داشته باشم که اجمل وجود داره و یا هم هر تکست دیگه که شما میخواین دوپلیکیت از رو پیدا بکنین، در این قسمت شما میتونین که رنگ هایلایت از اینجا انتخاب کنین و بگین اوکی. برای ما پیدا میکنه که چند دانه اجمل داره در اینجا. خب این نیم که در اینجا هایلایت شده ای از پیشتر بود که ما تنها نیم انتخاب کردم و هایلایت کردم. از این قسمت ما میتونم که او را پس از بین ببرم. در اینجا میگم clear rules from selected cell. این تنها سل خواستم که رول از بین ببرم. با این شکل شما میتونید دوپلیکیت اعداد و یا هم تکست شما در یک دکومنت پیدا بکنین که بعد از اینکه پیدا کردین مثلا میتونین که دوپلیکیتش از بین ببرین و یا هم به هر هدف که شما خواسته باشین دوپلیکیت و یا هم سیم تکست در یک دکومنت پیدا بکنین. با این شکل شما میتونین که از اینجا استفاده کنین و او را پیدا بکنین. ما میگم که clear rule from entire sheet تا می رول های را که ما اپلای کردیم از بین بره. خب آپشن دیگه ما داریم که edit occurring. مثلا ما امروز تاریخ 25/7/2020 5/8/2020 ما این تاریخ دارم در اینجا و میخوایم که هفته آینده برای ما هایلایت شود و در این قسمت ما این را انتخاب میکنم و میرم که در قسمت conditional formatting در اینجا ما date occurring ما انتخاب میکنم که از کدام تاریخ به بعد هایلایت شود برای ما. در اینجا ما روزش انتخاب میکنیم. this week next week برش میگم. رنگش یک رنگ کاستوم میگیرم. اوکی و اوکی. شما ببینین بعد از هفته آینده یعنی روز شنبه برای ما تکست هایلایت کرد که با مدت یک هفته امو خواسته بودم که next week تنها برش گفته بودم که next week برای ما هایلایت کو تاریخ برای ما هایلایت میتونه. به این شکل شما میتونین که به خاطر هایلایت کردن تاریخ از این استفاده کنین. در این قسمت دیگه ما داریم که دوپلیکیت ولیو. به این شکل که ما سیم تکست و هم سیم عدد ما میخواستیم پیدا بکنیم. دوپلیکیت با معنی تکرار یک عدد گفته میشه. سیم عدد هم دو عدد که سیم باشه و دوپلیکیت که دو عدد سیم تکرار آمده باشه، هر دویش یکیست. ما در این قسمت میتونیم که از دوپلیکیت استفاده کنیم و اعدادی که دوپلیکیت است و باید هایلایت شود. شما ببینید در اینجا 75 تمامش هایلایت شد و در این قسمت من میگم که
نام هایی که تکرار آمده او را بر ما هایلایت کنه. ببینین اجمال 4 بار تکرار آمده، بر ما انتخاب کرد دوپلیکیت به معنی تکرار یک عدد و هم تکستی که در یک داکومنت میاد. و در این قسمت ما داریم که تاپ رول و باتم رول. ما در اینجا چند عدد نوشته میکنم. اول تر از همه باید ما رول ها را کلیر کنم. اوکی. مثلا 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. این اعداد هستند که من میخوایم یک بالای از این رول اپلای کنم. در این قسمت میایم که در قسمت تاپ و باتم رول ما برش میگم که نخست ما باید ایره کار نکنیم، چون ای در یک تیبل جداگانه نیاز است که ما او را کار کنیم. در این بگونه کار میشه که 2 تیبل باید باشه. مثلا برش مشخص میسازیم که اگر ای سل مساوی با ای سل باشه، در اون صورت ای باید هایلایت شود، ولی این بعدا ما کار میکنیم. خب ما میخواستم که ای اعداد را که نوشته کردیم فعلا ای را براتون نمایش بدم که ای در دیتابار به شکل درستش نشان داده میشه. ما یک چند کپی از این دیگه میگیرم. خب بعد از اینکه ما کپی گرفتم از این میرم بالای کاندیشنال فورمتینگ دیتا بارز. از این ما به خاطر نمایش گرافیکی اعداد استفاده کرده میتونیم که اشکال و انواع مختلف داره که ما میتونیم از او استفاده کنیم. مثلا ما اگر بخوایم که از این برای نمایش اعداد استفاده کنم میتونم که از این آپشن استفاده کنم، ولی اگر بخوایم که در اینجا از یک استایل دیگه ایش که رنگ مختلف داره برای خود میتونم که استفاده کنم. شما میبینین که هر رنگ را که ما بخوایم از یا استفاده کرده میتونم، ولی اینال اگر این اعداد کم و زیاد میشه باید بالا از یا تاثیر کنه، چون گراف از این مربوط خود اعداد است. اگر اعداد زیاد می باشه ما گراف ما باید بالا بره، اگر اعداد کم می باشه باید گراف پایین بیاد. مثلا این 100 ما 60 جور میکنم، با مجرد که 60 جور کردم باید گراف پایین بیاد. این 20 ما 80 جور میکنم، با مجرد از این که ما 80 ساختم گراف باید بالا بره. این برای نشان دادن شکل گرافیکی اعداد می باشه. خب در این قسمت ما کالر سکیل دارم که میتونم از این هم استفاده کنم. کالر سکیل این هم میتونه که به خاطر نمایش دادن گرافیکی اعداد استفاده شود که در بعض جاها از این استفاده میشه. در بعضی فابریکه ها به خاطر از نمایش دادن شکل گرافیکی اعداد به خاطر تولیدات از این استفاده میکنن. آیکن سیت که دارم که بر ما اعداد نمایش میده که کدام اعداد به سمت پایان است، کدام اعداد فیصدیش بالاتر است که با بالا نشان داده شود.
این اشکال و انواع مختلف آیکن هاست که شما میتونین از این استفاده کنین. مثلا ما از این نخستش استفاده میکنم. حالا اگر این بالا بره باید اعداد بالا بره. مثلا این کرسر ازی و هم دایرکشن ازی به سمت پایین است. اگر ما بخوایم که بالا بره باید خود عدد بالا بره که ما اگر این رفتار جور کنم این به شکل افقی گرفت که یعنی نه بسیار بالا است و نه بسیار پایین هست که اگر ما این را 90 جور کنم میره بالا. به شکل این به خاطر نمایش دادن اعداد از این هم ما میتونیم که استفاده کنیم. و در این قسمت ما اگر بخوایم که یک رول جدید بسازیم هم میتونیم که از این به خاطر نمایش دادن تیبل ها ما استفاده کنیم. خب این اشکال و انواع مختلف رول ها است که ما میتونیم از این استفاده کنیم به خاطر نمایش دادن تیبل ما که با کدام نوع ما میخوایم که این را نمایش بدیم. در این قسمت ما فرمت از تیبل داریم که فرمت از تیبل ما نه تنها که تیبل ما فرمت میشه ولی بلکه این سورت هم میکنه و به شکل فیلترینگ در میاره. ببینین اگر ما یک از اشکال در اینجا انتخاب کنم و یس ببینین هم تیبل بر ما یک فرمت و دیزاین مشخص آورد و هم شکل فیلترینگ بر خود گرفت که اگر ما بخوایم هر سل را و یا هم هر عدد که پنهان شود میتونم که از اینجا پنهان کنم و اگر بخوایم که دوباره باید بیایم میتونم که او را بیارم. یعنی خوبی از این است که همزمان ما میتونیم که یک تیبل سورت کنیم فیلتر کنیم و هم یک دیزاین مشخص را برای خود بگیره. از اینجا ما میتونیم که یک تیبل خود ما جور کنیم و خود ما دیزاین کنیم و یا هم یک تیبل را که از قبل ساخته شده باشد او بعضی تغییرات را بیاریم. تیبل نام میتیم که با کدام نام تیبل میسازیم. نام به خاطر است که در آینده ما میتونیم که از این تیبل ما استفاده کنیم. تیبل ساخته شده خود ما ساختیم خود ما دیزاین کردیم ولی ما میتونیم که در جاهای مختلف از این تیبل استفاده کنیم. در اینجا ما مشخص میکنیم برش که با کدام شکل باشه تمام تیبل باشه. مثلا میخوایم که درش یک دیزاین بیاریم فرست کالم باشه. مثلا اگر بخوایم کی را فرمت کنیم کدام رنگ برش انتخاب میکنین، باردر میخواین انتخاب کنین، فونتش تغییرات درش میارین. تمامش از این قسمت شما میتونین که یک فرمت خودتان تشکیل کنین و در آینده هم از او استفاده کرده میتونین. در این قسمت ما سل ستایل داریم که یک سل ما میتونیم چگونه ستایل برش بتیم. هر ستایل را که ما خواسته باشیم برای یک سل بتیم ما میتونیم که از این قسمت سل ستایل بیایم و مسل مطابق دلخواه خود برای خود برش رنگ و فرمتش تعیین کنیم. هر شکل را که شما میخواین در اینجا میتونین که برش انتخاب کنین. اگر تمام سل ها را میخواین درش تغییرات بیارین و یا هم یک فرمت و دیزاینش رو تغییر بتین از این قسمت تمامش انتخاب میکنیم و میایم بالای از این هر دیزاین را که ما انتخاب کنیم در اینجا ما میتونیم که او را اپلای کنیم بالای از این. مثلا اگر بین اعداد کاما باشه و بعد از کاما اعداد دسیمال بیایه که صفر هاست ما میتونیم از این استفاده کنیم. تنها کاما بدون صفر باشه بدون صفر مثلا
کاما میگیره اما صفر نشان نمیده که در اینجا اگر ما انتخاب کنیم بعد از کاما اعداد دسیمال میاد، ولی در این قسمت اگر ما انتخاب کنیم کاما میگیره. ببینین جای اعداد تغییر کرد ولی صفر و یا هم اعداد دسیمال نگرفت. میتونیم که کرنسی برش از اینجا انتخاب کنیم، کرنسی باشه ولی فاصله داشته باشه. پرزنتیج از اینجا میتونیم انتخاب کنیم و نیو استایل که خود ما اگر بخوایم که یک استایل جدید رو انتخاب کنیم میتونیم که از این قسمت ما رو انتخاب کنیم. مرج استایل که هست ما امی استایل را که بالای از این تیبل اپلای کردیم ما میتونیم که در یک شیت و یا هم ورکبوک جداگانه اینی استایل که ما دیزاین کردیم یا انتخاب کردیم میتونیم که بالای از این قسمت اپلای کنیم. ببینید اینجا بر ما میگه که choose an open workbook to copy its cell style into this workbook. میگه یک ورکبوک و یا هم شیت را شما انتخاب کنین، بعد از شما میتونین که این استایل که دیزاین کردین در اونجا هم انتقال بتین. خب در این قسمت ما سلز داریم که اگر بخوایم یک سل ایجاد کنیم، یک سل از بین ببریم، در سل تغییرات بیاریم، ما از این قسمت سل میتونیم که سل فرمتش تغییر بتیم، دیزاینش تغییر بتیم، یک سل به چندین قسمت تقسیم کنیم و هم از بین ببریم، یک سل دیلیت کنیم و در جایش سل که پایینتر، بالاتر، سمت چپ و راست از او از صورت در جایش بیاریم. تمام تغییرات ما از بخش سل انجام داده میتونیم. مثلا ما در بخش انزرت سل میگم، آپشن نخستش که هست انزرت سل. آپشن از نخست از انزرت سل چی کار میکنه؟ اگر ما بخوایم در می تیبل یک سل ایجاد کنیم، یعنی تمام از این تیبل که قرار داره در این قسمت کرسر مواقع است، بالاتر از این بر ما یک رو جور میکنه که سه سل در اینجا بر ما اضافه میکنه. ببینید شما ما که این را کلیک کنم، MOS که پیشتر در بالا قرار گرفت پایان آمد و یک انتایر رو که سه سل در بر داره بر ما ایجاد کرد. آپشن دومی از این که هست insert sheet row. insert sheet row که هست در بسته شیت بر ما رو ایجاد میکنه. insert سل که پیشتر در اینجا ما بالا از کلیک کردیم، تنها در این تیبل تا جایی که تیبل ما قرار داره یا هستک به اندازه تیبل برای ما سل جور میکنه. یعنی اگر تیبل ما تا یک قسمت ادامه داشته باشه تا یک قسمت برای ما سل دیگه هم ایجاد میکنه که در بسته تیبل برای ما یک روی از سل ها را ایجاد میکنه. ولی این آپشن انزرت شیت رو هست این قسمت شما متوجه باشین که یک روی جدید در بسته شیت ایجاد میشه. انزرت شیت رو را که من کلیک کنم ببینین در تمام این شیت مکمل یک روی اضافه شد که در تمام شیت در بر گرفت. آپشن سومی که هست یک شیت کالم هست. در این قسمت بر ما یک کالم جدید جور میکنه. مثلا ما زمانی که بالای شیت کالم کلیک کنم برای ما یک کالم جدید اضافه می شده می تیبل. و آپشن دیگه از این هست که انزرت تیبل رو above. ای چی کار میکنه؟ ای در تمام امی تیبل برای ما یک روی جداگانه جور میکنه. مثل که انزرت سلز بود، زمانی که ما انزرت سل فشار بتیم
هم در دمی تیبل برای ما یک سل جدید جور کرد که تمام تیبل در بر گرفت. این قسمت هم در تمام تیبل برای ما یک روی از سل ها را ایجاد میکنه. ببینن اگر ما بالا از کلیک کنم دو دانه روی جدید تشکیل شد که انزر سل و انزر تیبل سل اردویش یک کار میکنه. انزر تیبل کالم تو لفت، ببینین کرسر ما حال در این قسمت واقع است. اگر ما انزر تیبل کالم تو لفت کلیک کنم به سمت چپ از یک کالم جدید بر ما تشکیل میده که شما ببینین یک کالم جدید بر ما به سمت چپ از جای کرسر ما واقع بود بر ما ایجاد کرد. انزر شیت که هست یک مکمل یک شیت جدید بر ما ایجاد میکنه که شارتکت از او هست یک F11. اگر ما از این قسمت ای را کلیک کنم هم میتونم که یک شیت جدید ایجاد کنم، ولی اگر بخوایم که از شارتکت شیفت 11 را ما فشار بتم شیفت F11 هر چقدر شیتی که ما بخوایم تشکیل کرده میتونم. خب ما میرم بالای همون شیت نخست. در این قسمت ما داریم که شیت سل دیلیت سلز که هست بسته همی روی سل ها که در اینجا قرار داره اینجا این رو بر ما دیلیت میکنه. ببینین امو بسته روی سل ها دیلیت شد و روی پایانی رفت بالا. دیلیت شیت رو که هست که همه کار میکنه. شما ببینین همی زبی MIS 75 تمامش دیلیت میشه. دیلیت تیبل دیلیت شیت کالم که هست بسته همی کالم که کرسر ما قرار داره همی کالم MIS دیلیت میکنه. و دیلیت تیبل رو که هست که همی کرسر جای قرار داره بسته اونو رو را که مجموعه از سل ها در این تیبل 4 دانه سل است تمام از این بر ما دیلیت میکنه. و همچنان دیلیت شیت که هست مثلا اگر ما در این قسمت در شیت چهارم بیایم و اینجا برش بگویم که دیلیت شیت، ببینین شیت چهارم از بین میره، شیت سوم با جای شیت چهارم آمد. اگر بخوایم که شیت سوم دیلیت کنم میتونم، اگر بخوایم که این شیت از بین رو برام هم میتونم. خب به این شکل شما میتونین که از این استفاده کنین. فرمت سل چگونه ما میتونیم که خود سل ما اندازه شکلان کنیم، با بخش های مختلف تقسیم کنیم. هر کاری که ما بخوایم در اینجا بالای خود سل انجام دادن میتونیم. مثلا سل هایت که هست 15 است، ما در اینجا 30 میگیرم. به این شکل ما میتونم که این را تغییر بدم، ولی شارتکت از این شما با گونه خیلی آسان میتونین که از اینجا سایز از این را تغییر بدین. اوتو فیت که هست مثلا ای رو بزرگتر است، ما زمانی که اوتو فیت میگم از سمت پایین میره بالا و با اندازه تکستی که در داخل سل هست با اندازه از او فیت میشه. خوب کرسر ما باید در این قسمت باشه. سل را که ما میخوایم اوتو فیت بگویم جور شد. شما ببینید با ما اندازه تکست خود سل انتایر سل که سل روی هشتم است برای ما فیت میشه. اوتو فیت کالم ویت که هست اگر این کالم ویتش خیلی بزرگ باشه ما میتونیم که از اینجا اوتو فیت بگیم و با ما اندازه که ما خواسته باشیم و
سایزش زیاد و کم شود. دیفالت ویت که هست، دیفالت ویت 8.43 هست، یعنی استاندارد ازی که هست 8.43. ببینین ما اگر بخوایم که تمام سل ها با شکل استاندارد باشه، او باید 8.43 باشه. در این قسمت ما هاید ان هاید داریم که یک رو را میتونیم هاید کنیم، کالم را میتونیم هاید کنیم، شیت میتونیم ان هاید بگیم که یک شیت را که هاید کرده باشیم یا روی را که هاید کرده باشیم او را ما میتونیم که پس ان هاید کنیم. از این قسمت ببینین ما امی رو را که انتخاب کردیم میگم که هاید اجمل 90 و ای تا قسمت انتای رو بر ما هاید میشه. ببینین تمام ازی هاید شد. اگر ما بخوایم که پس دوباره امورو را بیارم در این قسمت قرار داره، ما باید برش بگویم که ان هاید رو. ببینین همو رو دوباره پس آمد. به این شکل شما میتونین از اینجا هر تغییرات را که خواسته باشین بیارین. مثلا رینیم میکنم یک شیت که شورتکت های از این ما در درس های قبلی خواندیم که یک شیت چگونه از اینجا ما میتونیم که رینیم کنیم، سایز سل چگونه میتونیم زیاد و کم کنیم و تغییرات دیگه که در درس های گذشته بالا از بحث شده. مثلا شیت میخوایم که از اینجا موو یا کاپی کنم با یک شیت دیگه. مثلا شیتی که در اینجا قرار داره من ایره برش میگم که انتقال میتم ایره با کجا انتقال میتم. من میگم که ایره با شیت هفتم باید ما انتقال بتم. اگر ما ای آپشن سلیکت کنم که کرییت کاپی از را میبره تا اونجا برای ما پیست میکنه و اگر ای آپشن کلیک نباشه و هم چک شده نباشه تنها این شیت میگیره، کت میکنه، موو میکنه از اینجا، یعنی اینجا کاپیش نمیگذاره. خب این آپشن ما سلیکت میکنم تا کاپیش در اینجا هم باشه و در شیت هفتم هم باشه. ببینین شیت هفتم در اینجا یک کپی دو کپی. اگر ما بخوایم که ایره کپی از ایره بگیریم باید یک ورک گروپ و یا هم ورک ستیشن و یا هم خب همی ورک گروپ جداگانه باید ما داشته باشیم یا هم ورک بوک. این ورک بوک اول است، ما برش میگم که نیو ورک بوک یک کپیش تشکیل کنه یک ورک بوک جدید. ببینین یک ورک گروپ و هم ورک بوک جدید برای ما تشکیل شده اینجا که یک کپیش در اینجا است و یک کپیش در این قسمت وجود داره که ما خواستم میره در یک بوک جدید ایجاد کنم کپی از ایره و ای امو نخست از او است، اولیش از او که کپیش در بوک و هم در یک شیت جداگانه ما تانستم یک کپی از این را بیارم. به این شکل شما میتونین بعضی تغییرات دیگه را که خواسته باشین پروتکت شیت که دین روز هم و هم در دست قبلی ما خواندیم، لاک سل که ما بخوایم یک سل لاک کنیم، فارمت سل ما میتونیم که سل ها را از این قسمت ما فارمتش تغییر بدیم، تکستش، فونتش با کدام رنگ میخوایم که تغییر بدیم. از این قسمت ما میتونیم که هر تغییرات را که ما خواسته باشیم بیاریم بالای سل ها. و در این قسمت ما باید برم اول اینا پاک کردم و میخوایم که در اینجا ما بعض فانکشن ها را کار کنیم. خب فانکشن ها و فرمول های اکسل یک بحث جداگانه است.
این آپشن ها را که شما میبینین و هم تب ها را که شما میبینین یا در ورد هم وجود داره، اما فرق ورد با اکسل بیشتر با فانکشن ها و فرموله ها هست که در اکسل ما میتونیم از فانکشن ها و فرمول های مختلف استفاده کنیم. با طور مثال در اینجا ما بعضی فانکشن ها داریم که از میتونیم در پروگرام اکسل استفاده کنیم، ولی بعدا ما بالای درس های فانکشن و فرموله که میریم و در اونجا به تفصیل میخوانیم. مثلا در این قسمت ما میگم که سم کو بر ما یا عدد در اینجا قرار داره، ما میگم که از اینجا ما برش میگم که میخوایم سم کنم و یا هم جمع کنم. در نخست ما سم داریم که اگر بخوایم که عدد در ما سم کنم با و هم جمع کنم با عدد ده دیگه، ما نخست باید ایریایی را که میخوایم سم کنیم جمع کرده باشیم، یعنی سلکت کرده باشیم. بعد از ما میتونیم که وارا اوتو سم بگویم. از این قسمت مثلا این سه عدد در ما میخوایم که سم کنم و هم جمع کنم. زمانی که ما برش میگم اوتو سم، ببینین که سی شد جمع از یا. اگر بخوایم که هر چهار از این ما جمع کنم، اوتو سم زمانی که میگم ده سی قبلا وجود داشت، 20 دیگه همراهش جمع شد که 50 شد. ولی اگر ما بخوایم که از اول تمام از این چهار عدد ده وجود داره اوتو سم برش بگویم، ببینین که 40 میشه. اگر بخوایم که اوریج پیدا کنم، هم از این قسمت ما میتونم که اوریج پیدا کنم. کاونت نمبر میخوایم که اعداد حساب کنم که چند عدد در اینجا وجود داره. مثلا کاونت اعداد برای حساب کردن خود اعداد با کار میره. مثلا اینجا 1 2 3 4 5 عدد است. اگر ما بخوایم که یارا کاونت کنم، از این قسمت ما میتونم که کاونت نمبر ببینید اعداد برای ما حساب میکنه که چند عدد در اینجا وجود داره. مثلا اگر بخوایم که در اینجا ماکسیمم نمبر پیدا کنم که ماکسیمم نمبر در بین از اعداد چند است، خب برای من نشان میده که ماکسیمم نمبر در اینجا عدد 40 است. و به همین شکل شما میتونید که منیمم و مور فانکشن از این قسمت انتخاب کنین. خب بالای فانکشن ها حالا بحث نمی کنیم و چون فانکشن ها بحث خیلی بزرگ هست، انشاءالله که او را هم ما مورد مطالعه قرار بدیم. این قسمت که هست هم میتونیم که ما در اینجا جستیفای و سیریس و فلش فیل کار کنیم که انشاءالله ای را در درس آینده ما کار خواهیم کرد و سورت و فاین هم امروز کار میکنیم. کلا بخش ایدیتینگ ما در درس آینده انشاءالله که مورد مطالعه قرار میدیم. تا درس آینده تمامتان به خداوند یکتا می سپارم. وقت تمامتان خوش.